شما ببینید قرآن برای ما میگه، امر میکنه مردم میخیزه توسل به ذوات فاضله جایز است یا نیست؟ جنگ و جدل سری عزیز. او مردکه یک سرک است 40 متره، دزد نداره، کپرک نداره، چی میگه، جمپ نداره، سیده راستش هم معلوم است، دو طرف دایی آدم نمیره در رای خامه کجوپی داخل کوچا که دزدام داره، کپرک هم داره، او گاهی وقت در گل هم بند میمونی، در او حرکت کرده رایستی که ما برایم از این کوچا. از این که در دیوانه آدم دیگه هیچ نیست، از این که در بیعقل آدم هیچ دیگه نیست. و مرد که در توسل به ذات فاضله چی ضرورت داریم؟ الله برای ما گفته ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. ما الله را طلب میکنیم به نام صفاتای کی؟ الله طلب میکنیم. یا الله تو رحمان هستی سر برحم بکن، یا الله تو تواب هستی توبه مرا قبول کن، یا الله رزاق هستی مرا رزق بده. خلاص کل دعاهای انبیاء علیهم السلام که در قرآن آمده در اونجا وسیله صفات الله را گرفته، هیچ چیزی دیگری نیست. دعاهایی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح آمده کلش در اونجا صفات الله را چی گرفته؟ وسیله گرفته. چی ضرورت است که ما بگیم بروی فلانی، به برکت فلانی، به طفیل فلانی؟ پیغمبرم بگذار باز پایین بیا که سرنوشتی و شخص هم معلوم نیست که مسلمان پیش یا کافر، جنت رفته یا دوزخ، دین میفهمید یا نمیفهمید. چه ضرورت برش است؟ جنگ و نزاع سریزی داریم که مناظره میکنیم، هیچ مناظره نمیکنیم. من میگم من مناظره ندارم، قرآن برام گفته، به اسماء الحسنى از الله طلب میکنم، فادعوه بها. در اسماء الحسنى خدا نآمده، کلمه خدا نآمده، در اسماء الحسنى الله آمده. از او خاطر کلمه خدا را زبان بندازه به طریق ترجمه برای فهم مردم. در بعضی اوقات اگر ترجمه تعبیر میکنی درست، اما طلب کردن توسط یا خدا یا خدا یا خدا نگو. خدا در اسماء الحسنى نیست، یا الله بگو. الله کلمه قرآنی است، 5 نام داره، هر نامش که میگی 10 نیکی برای در هر حرفش نوشته میشه، 50 نیکی میشه، 50 نیکی میشه. یکی تعبیر است، تعبیر درست است، اما بهتر است که ما در اولاد خود کلمه خدا را دیگه اوسو بندازیم. ایره خب بگذار یک تعداد مردم نعوذ بالله باز حتی علما در ترجمه کتابا و دیا یزدان نوشته میکنه. و بدبخت تو همی قدر نمیفهمی که یزدان اونمو خدای مجوسی هسته که او خدای خیر میگه و قائل به دو بودن خداستن که خالق شرع به نام چی؟ اهرمرد یاد میکنه. یزدان نه، اهرمن یاد میکنه. او و قائل به دو خداست نعوذ بالله. بازم چی میگه؟ عزت متعال، یزدان متعال. نکوی کلمات مجوس استعمال کرده روستی، کلمه الله را استعمال کن، رسول الله را استعمال کن. چرا؟ حالی که به مردم والله مردمای نو پیدا شده حتی خدا گفتن هم حالی. ما غمی تو را میخورم و بدبخت که سالا خدا چیخ زدی. الله برات گفته به اسماء الحسنى طلب کو، دعا طلب کو، او تو به اسماء الحسنى طلب نمیکنی، خدا در بدر کردی. غمی تو را میخوریم. ما پیدا نشدیم که شما را در جنجال بندازیم، ما پیدا شدیم که شما یک کمی رایتان طرف جنت برابر شود. غمی شما را خورده رویستیم، اما این مردم دشمنی ماست، نمیخواه. وذر الذین یلحدون، بگذاری و کسانی را یلحدون که الحاد میکنه. الحاد میلان میگه، یک طرفه. قبر که میکنی یک طرفش که لحد میکنی و را لحد میگه به خاطر که یک طرف است. الحاد کجروی. اینجا کسانی که الحاد میکنه کجروی میکنه در اسماء الله. کجروی در اسماء الله چند قسم است. یک، شرک نمودن، نامای الله را به غیر الله ثابت میکنه. مشرکین مکه هم اینطور میگفت، لات و منات و عزار هم میگفتن، عزار از عزیز، منات از منان، اگرچه منان در اسماء حسنى آمده در روایت صحیح. لات از الله گرفته بودن، از او ترکیب جور کرده بودن به خاطر از اینکه قطع الله شریک باشه، نعوذ بالله. اما تاسف است که امروز مردمایی که لنگی سفید زده پیر خود قیوم زمان میگه. قیوم صفت کیست؟ الله متعال است. عالم الغیب میگه، عالم الغیب. یک تعداد، یک گروه تمام امامای خدا بالکل عالم الغیب میگه ما کانه و ما یکونو را کلش یاد داشت، کلش برش معلوم بود. قسم برش بگو به علی رضی الله معلوم بود که من اینی قدر افراد در کربلا به می سیستم شهید میشه. میدانست یا نه؟ اگر میدانست خیر چرا اینقدر جهالت میکرد؟ نعوذ بالله که دیگه تور جای می آمد. اگر نمیدانست خیر چطوری فرضیه تو صادق میشه؟
عجیب است. قرآن یک چیز میگه مردم خلاف قرآن روان است. یک، اول الحاد در اسما است که شرک بکنی، این ناما را به مخلوق نعوذ بالله ثابت بکنی، این گپ غلط است. دوم، الحاد در نامای الله است که نعوذ بالله آن چیزی که مقصدی اسماست در او مقصد تو ایرا استعمال نمیکنی. مقصد اسمای الله متعال است که مطابق از او ما در زندگی خود عملی بسازیم، مطابق مفهومش، و او را یقینا چیزی از مفهومی از او را در وجود خود بیاریم. الله رحمان است، ما هم باید از مهربانی کار بکنیم. الله عفو است، در گذر میکنه، تقصیرات بعضی مردم نادیده میگیره، عفو میکنه، ما هم باید امو رقم باشیم. اینمی قسم اگر کسی مراد از اسما تنها فقط نام میگه که من نامش بخوانم، یا الحاد است، منظور تنها نام خواندن است، شمار کشه خلاص یک دو سه واره، این الحاد است. سوم، مراد از الحاد در اینجا است که کسی که الحاد در اسمای الله متعال میکنه معنای است نعمتها و تمام امکانات یا همه مقاصدی الله پورا کرده، باز بعد از اون نعوذ بالله به امرای الله کسی دیگری را نسبت برش میکنی که اینی مشکل مرا فلانی حل کرده، این الحاد در اسمای الله است. حاجت روا الله است، تو میگی نه حاجت روا این مشکل ما که حل شده نظر فلانی پیر سای بود، نظر فلانی شخص سای بود، این الحاد است در اسمای الله. سیجزون ما کانوا یعملون، زود است که برشان بدل داده شود، عوض داده شود از آن چیزی که یا عمل میکنن. الله متعال نمیگذاره کسایی که مسیر خود تغییر میده، در راه غلط میره، الله ماندنیش نیست. صحیح است که شاید در دنیا الله متعال بس اوقات برش جزای نخت نده، موقع برش بده میدان، به خاطر از اینکه به هوش بیا، بیدار شوه، توبه بکشه، ببینه حقیقت، لیکن اگر نشد الله حتما جزا داده نیست، این تو نمیمانه. خب در آیات قرآن کریم برای ما این شد که شما وسیله بگیری اسمای حسنا را. امام ابو حنیفه رحمه الله هم در دور مختار نقل میکنه که لا یسأل الا بها، سوال کردن نمیشه مگر فقط و فقط به اسمای حسنا، با دیگه چی سوال کردن نمیشه. اما امروز متبعینش چیغ میزنه، مناظره قطعی مردم میکنه که نه، بغیر از اسمای الله توسط بگوی نامای دیگه کسارم وسیله باید بگیریم، پیران پیر صاحبه، سخی صاحبه، یا با امثال از یارم وسیله بگیریم. خیر تو در حقیقت مقلد امام ابو حنیفه رحمه الله هم نیستی، او خب برای دیگه که دیگه سوال نشوه، فتوای شامی رسایی کنه کی گپا براتون آورده. و ممن خلقنا امه یهدون بالحق و به یعدلون، از بعضی آن کسانی که ما پیدا کردیم الله متعال میگه امتون یک جماعت است، یهدون بالحق که هدایت میکنه مردم به حق، و به توسط حق یعدلون فیصله میکنه تمام معاملات خدا. این جماعت ممتاز است. کدام جماعت است؟ مفسرین مختلف نظرات داره. پیغمبر علیه السلام صحابه خودم گفته، امت خودم گفته، امتای قبلی هم در آمده. قول راجح است که این خاص نیست به یک جماعت، بلکه در هر تاریخ که اینمی صفتا را کدام گروه داشته باشه، کدام گروه داشته باشه، اینمی مردم مصداق همی آیت میگرده. اینی گروه چند صفت داره؟ دو. اول و ممن خلقنا امتون، بعضی از کسانی که پیدا کردیم در مخلوق خودم امتون یک جماعت است، یهدون بالحق که هدایت یافته به حق هستند، راهنمایی میکنه مردم به حق، نشست برخاست، دعوتشان کارشان مکمل حق است، محور دوستی دشمنیشان چیست؟ حق. با کسی تعلقاتش فقط اینمی مسئله حق است. حق چی را میگه؟ قرآن برای ما معرفی کرده الحق من ربک، حق کی را میگه؟ از جانب پروردگار آمده باشه. کی است از جانب پروردگار؟ چند چیز آمده؟ کتاب الله و سنت رسول الله. تشریع کتاب الله را پیغمبر میکنه، اینی حق است، معیار محور تمام معاملات و زندگیش مکمل، فیصلهش محاکمش مکمل حق است. الله متعال ما را میکنه که یقینا فقط در دور کتاب الله و سنت رسول الله چرخ بخوریم، شخص پرست نباشیم که فلانی اینی سخن فلانی گفته میپذیرم، اگر همین سخن از دهن فلانی برآمد باز نمیپذیرم. نه، تو پشت حق میگردی، حیثیت مذاهب خواب درک کنی. عالی حق امرای هر مذهبی که بود، هر عالم، چهار امام نه 1000 عالم که حق امرایش بود قطعش چی شوی؟ همراه شوی، با پذیری.
اگر نیک حق نبود ولو که کی باشه؟ امام ابو حنیفه رحمه الله، ولو که امام مالک، ولو که امام احمد ابن حنبل، ولو که امام شافعی رحمت الله علیهم، هر کدامش باشه که حق نبود امرش نیستی. اینی میگه، اینی امت قرآن توصیف کرده، امت توصیف نکرده که خود در لقب خود نوشته میکنه شافعی، مالکی، حنفی. عجیب است. بیا نوشته که محمدی، دفاع سنتی رسول الله صلی الله علیه و سلم بکن که الله از پیشت خوش شود. کوشا باش دمی سنت. چرا قرآن امی طایفه را صفت کرده، مطرش کرده. محاکمه خودم به چی میکنه؟ به حق. اگر کدام نزاع کشمکش پیدا میشه، اگر معاملات است، او را به حق فیصله میکنه. کتاب الله و سنت کی؟ رسول الله. سخنی ما خو اعتبار نداره. ما کیستم؟ سخنی ما چیست؟ هیچ چیزام نیست. گپ ده است که به قرآن و حدیث رجوع کنیم. قرآن و حدیث فیصله کرد، منظوری کلگیست. منظوری امامای دین امام است. امامای دین ما گاهی هم با قصد مخالفت قرآن و حدیث نکرده. بعد بدانیم والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجهم، کسانی که تکذیب میکنه آیاتای ما را، احکام ما را نمیپذیره، دینگریزی میکنه، بنده هوا و هوس است. یک معنی والذین کذبوا بآیاتنا، کسانی که تکذیب میکنه دلایل توحید ما را، راههای دیگری را برای شرک پیدا میکنه. چی میگه؟ میگه بله اگرچه دیگه الله خو عالم الغیب، دیگه غیر از الله عالم الغیب مستقل نیست، مستقل، لیکن وارا الله قدر علم داره که سر کل چیز چی کده؟ آگاه کده. خب بس قطعی الله برابر شد دیگه. اگر الله هم داده باشه، الله برای خود شریک جور میکنه؟ نمیکنه. بس که علم داد، میگه این مستقل نیست. چی هسته؟ بگه اموتر عطاییست، بخششیست. بخششی داده علم غیبه. خب قدرت هم بخششی داد، علم غیب هم بخششی داد، متصرف و مدبر بودن هم بخششی داد، قیوم بودن هم بخششی داد. خیر خودش خدا نشد نعوذ بالله. چرا؟ خدا صمد است، هیچ به کسی احتیاج و نیاز نداره، هیچ. او یکی یگانه است. تو خود دو جور کردی، دو خدا جور کردی. متصرف هم دو، عالم الغیب هم دو، قیوم زمان هم دو، مدبر هم دو. بس دیگه باز خود دو شد، باز خود یکی نشد. باز خود نعوذ بالله، نعوذ بالله الله خود تکذیب میکنه. در سوره اخلاص میگه قل هو الله احد. باز خود تو دو جور کردی. سعی کنه چطور تلبیس میاره سری مردم. چی میگه؟ نه ما خو میگیم که سخی صاحب عالم الغیب نیسته. خو یک چیزی الله برش داده. کجا داده؟ امور برای ما سند بیار برای ما کی برش داده؟ چی را داده و کجا داده؟ توسط چی داده؟ همین را برام بگو. رسول الله در تمام بشریت، در تمام انبیاء علیهم السلام مرتبه بلند و بالا است کیست؟ خو رسول الله اذیت‌ها و آزارها را دیده و ندیده؟ تکلیف‌ها را دیده و ندیده؟ علم غیب داشت؟ نداشت. واقع افک تا 50 روز پیغمبر علیه السلام تقریبا در حالت غم تیر میکرد. چی گپ چی واقعیتی داره یا نداره؟ عجیب است. والذین کذبوا بآیاتنا، کسانی که تکذیب میکنه دلایل توحید ما را، سنستدرجهم آیسته آیسته میگیریم یاره و به جهنم میبریم، من حیث از او جایی که لا یعلمون ندانن یا و املی لهم، ما یک قسم برای از جا مهلت میدیم، زود نمیگیریم شه. این کیدی متین، یقینا تدبیر ما خوب محکم است. هشدار برای اون مردمی است که یک سلسله دروازه نعمت‌ها سرشان باز شده باشه. یک تعداد مردم که نعمت‌های الله و راحت برش بیاید فکر میکنه ما بسیار محبوبی الله است. باز دیگه هر چیزی که در دستش میاد کرده روی، شراب هم میخوره، کباب هم میخوره، زنا هم میکنه، عیاشی هم میکنه، فحاشی هم میکنه، ظلم هم میکنه، غصب زمینا هم میکنه، دزدی هم میکنه، کل چیز منحصر به خود. اما فکر بکنه الله متعال میگه سنستدرجهم، زود است که آیسته آیسته یارا بگیریم، درجه به درجه، یک مرتبه ای را هلاک نمیکنم. از برای دو وجه. یک وجه ایسته که آدم یک کمی به هوش بیا، موقع برش داده شده میتونه در یک موقع تعامل بکنه. یک روز در درس قرآن مجید آمد، در کتاب الله نشست، یک دفعه در ذهنش کار کرد که اوه من خواهم عمر سابقی خدا خلافی دستورات الله پیش بردم. از همین جمعه خیزت توبه میکنه، بس مقاطعه اعلان میکنه که یا الله من نو به هوش آمدم، تو دیگه گناه سابقی مرا معاف که آینده انشاء الله تصمیم میگیرم تو برای من توفیق نصیب بکن، رحمتت شامل حالم بکن. این آدم نیکبخت آدم است که الله متعال توفیق توبه را برش نصیب میکنه بعد از اینکه یک سلسله گناه ها را انجام داده.
برنامه هدایت الله سرش عملی میشه که آدم هدایت یافته شد، موقع برش داد. اگر الله در اول گناهش میگرفت چه آزاد در جهنم میرفت. لیکن الله متعال بسیار مهربان ذات است، انسان همونطور زود هلاک نمیکنه. زود انتقام گرفتن کاری کسی است که او قدرت نداشته باشه که باز میگم دشمنم یا اینمی جنایتکار از دستم خطا میخوره. از الله کسی خطا میخوره؟ نمیخوره. الله موقع میده. اما بعضی مردم ها هسته که تا الله دروازه نعمت سرش باز کرده رویست دیگه هم غرق شده رویست. دیگه این آدم چون بیدار نشد، چون باز نگشت به سوی الله متعال، ایره الله سخت عذاب میده. چرا که تا میره چی میره؟ غرق شده میره و یک دم جانش میگیره. یک دفعه جانش میگیره که حتی حجم نصیبش نشده باشه. پاچایتان سرنوشتش خواب در زیر نظر بگیره. ظاهر شاه تعجب است. شاید یک 20 سفر خود عربستان برای سفرهای رسمی کرده باشه، اما الله متعال حج نصیبش نکرده بود. مردم پاچای مسلمان ها همیشه میره وقتی که بیکار میشن میره عبادت الله را توبه میکشه، در ممالک اسلامی میره. پاچهای ما امیالی از پیش جاها را در دنیای کفری خریده بری خود، بلدنگا را میفهمه که اینجا جای ما نیست، باز ما فرار میشیم در دنیای کفری باز بریم. عجیب است. نمیگن که یک روز اینی طور آمده نیست، امو طور است. الا ای بلدنگ جور کدیره، ای تانگ تیلا پای، ای شرکت حالا دویدن است. این کید متین، تدبیر الله طور محکم است که یک دفعه میگیرشه. سعی میکنی که در قضای حاجت وفات کرده. غصبا و ظلم، زیادت، دزدی، کدام کار است که نکرده؟ زمانی که دروازه نعمت حرام براتان باز شد، بترسی از الله متعال. یک انسان که نعمت ها سرش آمد نگو که من محبوب الله هستم، اعمال تا طول کو در ترازی کتاب الله و سنت رسول الله، عقیده تا طول کو که چی رقم است. بفهمی که نه که استدراج نباشه. استدراجی نمیره. میگم درجه به درجه، روز به روز. امروز یک قدم، امروز محضی در مجلس قماربازا استاد شده بودی، صبا شیشتی، دیگه صبا یک کمک قمار زدی، پس دیگه صبا روز میرسه استاد قماربازا جور میشی. امروز در ورزش گرفتی، تنها چیستا زیرپیرانی تا کشیدی، 5 روز بعد با سیکو تنبانی تام میکشی، و 6 روز بعد فقط یک دونه پارچگک در عورت و شرمگاهی غلیظیت، دیگه چیز دیده نمیشه. یکه که نمیتون قدم به قدم پیش میری. و ابلیس لعین امچو کارا را اینمی قسم کرده رایست. قرآن برای ما میگه گرفت الله متعال خیلی چیسته. خوش است ما پهلوانی را یاد میگیریم. پهلوان شوی چی میکنی؟ کافره کشتی؟ چی کردی؟ پهلوانی برای چی؟ ما توپ والیبال برده، فوتبال برده، چی کرده؟ کدام مرض گم کرده از افغانستان؟ چی را آورده؟ بله پارلمان والای ما سرش بله انعام کرده رایست. پاچای ما یک مسلمانی از یا اعلان نکرد که فلان جای پشتر ترجمه را دیدم، همین جد عبدالله ازام آمده باشه که چقدر موتر میگیری شما، همین کل موتر را پیسش سر ما. یک مرد دینی را شما پیدا کرده نمیتون. در روزی است که مردم داد از دین میزنه، محبت پیغمبر اعلان میکنه، محبت قرآن اعلان میکنه، اما دشمنای دین است. برای رونق دادن او اموری که سبب بدبختی مردم میشه، مردم مصروف میشه. حالی فوتبال ببری چی؟ کل جهان بردی چی است؟ چی مطلب داره؟ اتم جور کرد دوڑی خور. شاگرد تربیه بکنه مقابل کافر که اسلحه جور کنه، مهارت ها را یاد بگیره، در تیر زدن تکله شوه، در بازی تکله شوه که وسایل جهاد است. یک روز به درد میخوره، دستواری تکله شوه. اهل والیبال است، فوتبال است، دیگه پاسته. استدراج جنی را میگه. خونه آخرش در کجا میرن؟ بگوی آیسته آیسته اهل در این مسابقه، در اون مسابقه، در این طور جا میمان شوه که ایمانشان مکمل خلاص شده باشه، پس بیاد وطن. او نمیمانم. چرا؟ به خاطر در او طور محیط آلوده و فاسد، تا که عقیده و تقوی قوی انسان نداشته باشه خدا نگاه کرده نمیتونی. برات معلوم است ایگه پاس. قرآن میگه و املی لهم، ما مهلت برشان داده رایستم، فکر نکنه که معیاری دوستی با امرای الله متعال است. معیار دوستی نیست. فکر نکنی که ما دوست هستم. الله یک دفعه میگیرد. این کیدی متین، یقینا تدبیر ما خوب
محکم است، کسی خود خلاص کرده نمیتونه. تدابیر انسانی نیست که اعلان میکنه. امریکا با این قدر وسایل خود یک برای کشتن اسامه چقدر میلیون دلار را اعلان میکرد نمیتونست، تا که باز هم سازمان جاسوسی به نام اسلام قطعش کمک کرد، وگرنه نمیتونست کشتن، نمیتونه. اما تدبیر الله تدبیر است، یک دفعه میگیره. اولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنه. پیغمبر علیه الصلاه و السلام دنیا مشرکین مکه میگفت عجیب است، تو پیغمبر هم هستی، تو باید فصلا را بشناسی که در کدام فصل کدام چیز بکاری که خب میوه های دانه های فراوان به دست بیاری، معدنیات باید بشناسی، اینجا طلاست، اینجا نقره است. الله اکبر. هر کس آن چیزی که مورد علاقهش است در ذهنش می باشه. اما تو راست یا نیست؟ پیغمبر علیه السلام هم میگفتن، میگه دیوانه آدم هستی نعوذ بالله. چرا؟ فایده خدا در نظر نمیگیری. دعوتگرا امروز هم مردم دیوانه میگه. چرا میگه دیوانه؟ میگه سعی کن خودت در بلا انداخته ای. پیغمبر هم میگفت دیوانه است. کل مخلوق یک طرف، یک نفر دیگه طرف. کل مخلوق میگه نه بتا هر چیز میتونه، او خیسته میگه بتا عاجز است. خدا در قتل داده، در مرگ خدا برابر کرده، این دیوانه. الله متعال میگه عجیب است. پیغمبر هوشیارترین اشخاص تو شما دیوانه میگه بله، کسایی که اما حس تشخیصش از بین بره، از دست ازی که آلودگی و فساد زیاد شده. او مردم راستی هم که مردم خوبه چی میگه؟ دیوانه. قوم لوط علیه السلام مردمایی که لواطت نمیکرد دوره نمیگفت اینهم اناس یتطهرون، این مردمایی از خدا پاک معرفی میکنه. یا همینطور خو الله متعال چقدر دلایل قناعت بخش ارائه میکنه.